حکایت عداوت در میان دو شخص. میان دو تن دشمنی بود و جنگ، سر از کبر بر یکدیگر چون پلنگ. ز دیدار هم تا به حدی رمان، که بر هر دو تنگ آمدی آسمان. یکی را اجل در سر آورد جیش، سر آمد بر او روزگاران عیش. بداندیش او را درون شاد گشت، به گورش پس از مدتی برگذشت. شبستان گورش درندوده دید، که وقتی سرایش زرندوده دید. خرامان به بالینش آمد فراز، همی گفت با خود لب از خنده باز. خوشا وقت مجموع آن کس که اوست، پس از مرگ دشمن در آغوش دوست. پس از مرگ آن کس نباید گریست، که روزی پس از مرگ دشمن بزیست. ز روی عداوت به بازوی زور، یکی تخته برکندش از روی گور. سر تاجور دیدش اندر مغاک، دو چشم جهانبینش آکنده خاک. وجودش گرفتار زندان گور، تنش طعمه کرم و تاراج مور. چنان تنگش آکنده خاک استخوان، چنان تنگش آکنده خاک استخوان، که از آج پرتوتیا و سرمدان. ز دور فلک بدر رویش هلال، ز جور زمان سر و قدش خلال. کف دست و سرپنجه زورمند، جدا کرده ایام بندش ز بند. چنانش بر او رحمت آمد ز دل، که بسرشت بر خاکش از گریه گل. پشیمان شد از کرده و خوی زشت، بفرمود بر سنگ گورش نبشت. مکن شادمانی به مرگ کسی، که دهرت نماند پس از وی بسی. شنید این سخن عارفی هوشیار، بنالید کای قادر کردگار. عجب گر تو رحمت نیاری بر او، که بگریست دشمن به زاری بر او. تن ما شود نیز روزی چنان، که بر وی بسوزد دل دشمنان. مگر در دل دوست رحم آیدم، چو بیند که دشمن ببخشایدم. به جایی رسد کار سر دیر و زود، که گویی در او دیده هرگز نبود. زدم تیشه یک روز بر تل خاک، به گوش آمدم ناله‌ای دردناک. که زنهار اگر مردی آهسته تر، که چشم و بناگوش و روی است و سر.